پس از مرگ کوروش کبیر، پسر بزرگش کمبوجیه دوم که در زمان پدرش فرمانروای بابل بود، تاج پادشاهی هخامنشیان رو بر سر گذاشت و با تجربه و شجاعتش امپراتوری رو تثبیت کرد. اما کمبوجیه هدفی بزرگتر داشت: فتح مصر. در سال 525 پیش از میلاد کمبوجیه با لشکری عظیم به سوی مصر حرکت کرد. در منطقه پلوزیوم نزدیک دلتای نیل، ایرانیان در برابر لشکر پسامتیک سوم فرعون مصر سفارایی کردند. نبردی خونین در گرفت و پارسیان با استراتژی برتر مصری‌ها را در هم شکستند. شهر منفیس پایتخت مصر فتح شد. کمبوجیه به تقلید از پدرش با پسامتیک با احترام رفتار کرد، اما وقتی فرعون علیه ایرانیان توطئه کرد دستگیر شد. کمبوجیه به فرهنگ مصر احترام گذاشت. او در برابر ایزدان مصری زانو زد و معابدشون رو محترم شمرد. این رفتار عادلانه قلب مردم مصر رو به دست آورد. حتی همسایگان مصر یعنی جزیره قبرس و فرمانروایان لیبی داوطلبانه تسلیم هخامنشیان شدند. کمبوجیه امپراتوری هخامنشی رو به آفریقا گسترش داد و میراث کوروش رو پرشکوه‌تر کرد. کمبوجیه پس از فتح مصر رؤیای گسترش امپراتوری هخامنشی رو داشت. او لشکری به سوی اتیوپی فرستاد، اما کمبود تدارکات سربازانش رو از پا درآورد. کمبوجیه ناامید و خسته مجبور به بازگشت به مصر شد. این ناکامی روحیه اون رو تضعیف کرد. بدتر از همه شایعه‌ای از پارس به گوشش رسید. برادرش بردیا شورش کرده و تاج و تخت را می‌خواد. کمبوجیه به سرعت عازم ایران شد، اما در راه فاجعه رخ داد. در سال 522 پیش از میلاد هنگام سوار شدن بر اسب غلاف شمشیرش پاره شد و تیغه رانش رو زخمی کرد. کمبوجیه در بستر مرگ رازی هولناک رو فاش کرد. او به خاطر خوابی که دیده بود دستور قتل بردیا رو داده بود و کسی که شورش کرده، گئومات، یک مرغ زرتشتی فریبکار بود که شباهت عجیبی به بردیا داشت. پس از مرگ کمبوجیه، گئومات تاج هخامنشیان را غصب کرد. او 7 ماه با فریب پادشاهی کرد و هیچ کس جرأت مخالفت نداشت. اما سایه‌ای از خاندان هخامنشی در راه بود: داریوش. داریوش از نسل هخامنش، جد کوروش کبیر، به خاندان سلطنتی وصل می‌شد. پس از مرگ کمبوجیه در 522 پیش از میلاد، گئومات که خودش رو به عنوان بردیا جا زده بود، تاج و تخت رو غصب کرد. داریوش با 6 نفر از بزرگان پارسی هم پیمان شد تا به این فریب پایان بده. داریوش و یارانش با نقشه‌ای که طراحی کردند در اقدامی جسورانه به اتاق گئومات در کاخ هخامنشی یورش بردند و او و محافظانش را از پای در آوردند. در سال 522 پیش از میلاد بزرگان پارسی داریوش رو به عنوان پادشاه برگزیدند. اما خبر مرگ گئومات امپراتوری رو به آشوب کشید. شورش‌ها در ایلام، بابل، مصر، آشور، ماد و دیگر نقاط شعله‌ور شد. داریوش در سال اول پادشاهی در 19 نبرد پیاپی شورشیان رو سرکوب کرد و آرامش رو به امپراتوری بازگرداند. برای جاودانه کردن این پیروزی‌ها داریوش دستور داد کتیبه‌ای با شکوه در دل کوه بیستون حکاکی کنند. این سنگ نوشته داستان سال اول پادشاهیش رو روایت می‌کنه. کتیبه بیستون نماد اقتدار و عدالت هخامنشیان تا امروز در کرمانشاه می‌درخشد. داریوش بزرگ برای اداره قلمرو وسیع هخامنشیان نظام ساتراپی رو بنیان گذاشت. ایران به 20 ساتراپی تقسیم شد. هر یک با فرمانروایی که قدرت نظامی و مالیش محدود بود تا از شورش جلوگیری بشه. خبررسان‌های داریوش اطلاعات هر ساتراپ رو به دربار می‌رسوندند. برای حفظ نظم، داریوش ارتش جاویدان رو تشکیل داد. 10,000 نیروی زبده که مایه وحشت دشمنان بودند. این ارتش ستون اقتدار هخامنشیان شد. داریوش همچنین جاده شاهی رو ساخت. مسیری 2500 کیلومتری از شوش تا سارد. او کانالی از نیل در مصر تا دریای پارس حفر کرد و تجارت دریایی رو رونق داد. داریوش سکه‌های طلای داریک و نقره شکل رو ضرب کرد. اولین نظام پولی یک پارچه جهان. او واحدهای اندازه‌گیری مثل پاراسنگ رو ایجاد کرد که بعدها به عنوان فرسنگ در ایران
ماندگار شد. داریوش بزرگ حدود 515 پیش از میلاد دستور ساخت تخت جمشید رو داد. شهری باشکوه در فارس که نماد قدرت پارسی شد. کاخ آپادانا، سالن بزرگ پذیرایی تخت جمشید، نماد اتحاد امپراتوری بود. داریوش سیستم پستی پیشرفته ای ایجاد کرد. با خبررسان‌هایی که روی جاده شاهی اطلاعات رو در چند روز منتقل می‌کرد. در عرصه نظامی داریوش حدود 518 پیش از میلاد در جنگ با جنگجویان فیل سوار هند رو فتح کرد و ثروت طلا و فیل‌های جنگی به امپراتوری افزود و در 513 پیش از میلاد با سکاها اقوام کوچنشین شمال شرق جنگید. این جنگ هرچند بدون فتح کامل مرزهای شمالی رو امن‌تر کرد، اما در غرب در 490 پیش از میلاد نبرد ماراتون رخ داد. داریوش برای تنبیه آتن که به شورشیان کمک کرده بود، لشکری به رهبری داتیس فرستاد. پارسیان حدود 25,000 نفر بودند، اما آتنی‌ها به رهبری میلتیادس با استراتژی برتر، حمله سریع و محاصره پیروز شدند. داریوش نظم بیمانندی ایجاد کرد و دولتی با ثبات رو بنیان گذاشت. او پس از 36 سال پادشاهی در پاییز 486 پیش از میلاد درگذشت و میراثی جاودانه به جا گذاشت.